اعتصابات در کشورهای زیادی در طول تاریخ منجر به تحولات سیاسی غالباً چپ شده است. ایران تجربه یک انقلاب چپ اسلامی را در 4 دهه گذشته دارد و اکثریت ملت ایران با تفکرات چپ و گاهن کمونیستی در کنار تفکرات اسلام گرایانه مشکل دارند. این روزها که پرستاران در برخی از شهرهای ایران دست به اعتصاب زدند، چرا ملت از آنها حمایت نمی کنند؟ آیا اعتصابات یک فعل با تفکرات چپ است؟ این موضوع این قسمت از برنامه وضعیت قرمز است. مهمان این قسمت رضا عرب است. روزی نه چندان دور خواهم گفت اینجا آبادان است. رضا، اعتصابات و کلا این فعل آیا فقط یک تفکر چپ و کمونیستی است؟ نه لزوما. اعتصابات همیشه مکملی هستند برای اعتراضات در مسیر انقلاب و در مسیر تغییرات بزرگ. خب طبیعتاً اعتصابات در دموکراسی‌ها با اعتصابات در نظام‌های بسته کارکرد متفاوتی دارن، شکل متفاوتی هم میگیرن. من خودم قبلا هم یه بار فکرم در برنامه شما گفته بودم، من خودم معتقدم با شرایط اقتصادی که جمهوری اسلامی به وجود آورده و وضع معیشتی که مردم دارند و با توجه به تلاش‌های بسیار زیادی که شد از جوانب مختلف برای اینکه صندوق حمایت از اعتراضات به وجود بیاد، صندوق حمایت از اعتصابات و اینها، و خب به صد بسیاری از این تحریم‌های خورد و عدم حمایت خیلی از کشورهایی که باید کمک می‌کردن برای تسهیل این امور. برای همین من معتقدم که ما باید تقدمی بدیم به اعتراضات. اول باید اعتراضات رو مد نظر قرار بدیم و تمرکز باشه برای اون کنش انقلابیمون و مکملش اعتصاباتی باشه که عملاً ضربه آخر رو میزنه. وگرنه اعتصابات حالا به طور کلی هم مدل هایی بوده، حداقل تو ذهن من 2 تا مدل میاد که ما اعتصاب داشتیم و اعتصابات زمینه‌ای برای اعتراضات رو فراهم کرده. حالا یکیش خود اون انقلاب فوریه روسیه بود 1917 که اعتصابات گسترده‌ای شده بود، بعد منجر شد به اعتراضات. گدانسک هم بود در لهستان 1980 دهه 80 و اعتصابات اون کشتی سازی ها در لهستان هم خودش مقدمی بود برای اعتراضات بعدی. اما در هر 2 مورد نگاه بکنی هم حمایت بود از لایه‌های مختلف جامعه، هم کشورهای خارجی به خصوص در مورد لهستان، و هم اینکه به این شکل نبود که معیشت اون کارگران به شدت تحت فشار قرار بگیره. خب نگاه کن الان از لحاظ معیشت، خب الان مردم در نسبتاً که بخش عظیمی از مردم ایران در فقر مطلق دارن زندگی میکنند و بعد اصولا حالا جدا از اون 2 تا مثالی که خودت زدی، مثلا فرانسه بوده، اون هند بوده، انقلاب هایی که در قرن 18 و 19 در اروپا شده، همینا با تفکراتی بوده که حالا لزوما یعنی غالبا تفکرات چپ بوده. چقدر فکر میکنی که جامعه به این خاطر که ناخودآگاه جامعه، یعنی خودآگاه جامعه که فکر نمیکنم به این موضوع اصلا بخواد اهمیت بده، چقدر فکر میکنی که ناخودآگاه جامعه به این خاطر که این فعل یا تجربه هایی که در ذهنش تجربه های تاریخی داره همه منجر به یک سری انقلاب های چپ یا انقلاب های کمونیستی شدن، به سمت این گونه حمایت ها نمیره، یعنی حمایت نمیکنه؟ چون این پرستاران به هر حال هموطن ما هستن، همون مشکلات معیشتی که مردم در جامعه دارن پرستاران هم خب بخشی از همون جامعه هستن، ولی داریم میبینیم که هیچ گونه حمایتی نمیشه. ببین اعتراضات، موجهای اعتراضی که ما در ایران داشتیم همیشه یه عوامل زمینه‌ای داشته و یک محرک اجتماعی، یه تریگر داشته. شما اگر نگاه بکنید توی عوامل زمینه‌ای ما همیشه یه جهش تورمی رو داشتیم. در قبل از این موجای اعتراضی که هر حالا 1-2 سال در میون اتفاق افتاده، جز به بخش اصلی اون عوامل زمینه‌ای که حالا من بهشون میگم زمینه اون خیزش انقلابی، یکیش همین جهش تورمی است و ناگهان مردم احساس کنن فقیر شدن. تو طبقات مختلف، گروه‌های مختلف هم این حس میشه. اون خب الان شده داره، یعنی میشه ما وسط یک همچین جهش تورمی هستیم. یه سری عوامل دیگه هم هست زمینه‌ای، حالا جامعه، اجتماع، که رخ میده، دست در دست هم میده. یک انتظاری برای یک اعتراض به وجود میاد. این رو باید در نظر گرفت که اون انتظار برای اعتراض باید به اون آستانه انقلابی برسه که خب الان حداقل در چند سال اخیر در اون آستانه بوده. در موارد مختلفی که ما داشتیم در این حداقل 15 سال اخیر، در تمام این موارد اون محرک اجتماعی لزوما یک عامل اقتصادی
یا یک مسئله مثل اعتصاب نبوده. من بعید میدونم که در حافظه جمعی مردم ایران به طور علل حاضر چنین چیزی باشه که چون انقلاب‌های چپ یا از چپ‌ها مثلا این تزها اومده پس ما حمایت نکنیم. معمولا این تو ذهن مردم نیست، چون به طور روزمره مردم درگیر این مباحث تاریخی و تئوریک نمیشن. اون چیزی که هست، مثلا شما خیلی از مخاطبینتون احتمالاً به یاد میارن 1401 رو وقتی مهسا رو کشتند و اون خبر پیچید. چند تا المان داره چنین اتفاقی، چنین تریگری اجتماعی. یکی این که اون رو همه حس میکنن، یعنی اون یه دردیه که همه به حالا احساس میکنن که باید بهش اعتراض بکنن و اون درده براشون معنا داره. حالا توی سطحی میگن یه افق معنایی اون ملت داره، اون لحظه معنا پیدا میکنه اون اتفاق. کشته شدن مهسا چنین اتفاقی بود. یا حالا اعتراضات قبلی هم میشه این تریگره رو بررسی کرد که چی بود. مسئله بعدی که رخ میده بحث امیده. ببین در یک لحظه باید یک جمع بزرگی از مردم، معمولا هم در شهرها این رخ میده، معمولا اون اعتراضاتی گسترده میشه در شهرهای بزرگ هم رخ میده، یک لحظه احساس کنن که امیدی هست که در این حرکت، پیوند این حرکت در سراسر کشور یا در بخشی از کشور یک اعتراض بزرگ، یک حرکت بزرگی میشه انجام داد که فشار بزرگی به رژیم آورد. معمولا اعتصاباتی که اونم شکل صنفی دارن، اعتصاب پرستاران یا حتی اگر فرض کنیم اصناف دیگه‌ای در کشور وارد اعتراض بشند، اون دوتا ویژگی رو نخواهند داشت. یکی این که معمولا ندارن مگه اتفاق خاصی بیفته، چون ممکنه فرض کن در یک شرایطی جمهوری اسلامی به نوع یک اعتصاب رو، فرض کن اعتصاب پرستاران رو سرکوب بکنه که اون خودش باعث ایجاد اون دو ویژگی بشه. یعنی یک، معنا پیدا کنه واسه همه مردم اون مدل سرکوب شدن رو درک کنن، بگن این همون چیزی که ما همه درش هستیم، هر روز داریم زجر میکشیم. و دوم این که در اون لحظه جرقه‌ای از امید در اذهان عمومی ایجاد بشه که ما میتونیم در دست هم بدیم، این رو تغییر بدیم، یعنی شرایط رو به سمت تغییر ببریم. من تا الان این دو ویژگی رو ندیدم. در این که حالا چه اتفاقی ممکنه بیفته، باز یه سری عوامل مختلفه. همین که شرایط سیاسی به چه سمتی بره، بحث اقتصاد، آیا این مثلا جهش تورمی بیشتر میشه، به نظر من بدتر خواهد شد اوضاع. علیرغم ممکنه بعضی وعده ها رو شنیده باشن از این کابینه‌ای که جدید اومده که بعید میدونم هیچ کسی امیدی به این کابینه داشته باشه، حتی در اون اقلیتی که به اینها رأی دادن در سیرک انتخابات شرکت کردن. و بحث بعدی هم بحث سرکوبه که جمهوری اسلامی چجوری سرکوب کنه. جمهوری اسلامی معمولا سعی میکنه اعتراضات صنفی رو چکشی سرکوب نکنه، معمولا حذف میکنه لیدرهای اعتصابات رو، یا اینکه با تهدید مثلا خانواده‌ها و اطرافیان خیلی از اینها رو خائن‌نشین میکنه. نکته‌ای که در پیام دیروز شاهزاده هم بود، حالا به وقت جایی که من هستم دیروز بود، پیام شاهزاده بود، همین بود که اصناف مختلف و گروه‌های مختلف، کارگران مختلف باید نگاهشون به این باشه که با اعتراض میتونن فشار بیارن و به سمت اینی که در اون بخشی که هستند امتیاز بگیرن. این جبهه‌های گسترده ایجاد کردن علیه رژیم خیلی مهمه. یه مسئله دیگه هم هست که خب این مربوط به پرستاراست، من نشانه‌ای درش ندیدم. پرستاران هم در شعارهایی که میدن شعارهای صنفی میدن. یعنی اگر جو چنین اعتراضات صنفی تبدیل بشه به اعتراضاتی که یک نگاه ملی‌تر داره، اونجا هم باز شما میتونید انتظار داشته باشید که بخشایی از جامعه وارد عمل بشن، چون همدردی رو احتمالاً همه میکنن با پرستاران ایران، به خصوص اونایی که الان در حال اعتصاب هستن. اما آیا خواسته هایی که مطرح میکنن پرستارا خواسته های صنفی است یا اینکه فراتر بیره؟ خب این رو باید در روزهای آینده دید. تا الان اونجوری خواسته های ملی نشده که همه همراه بشن.
رضا نکات خیلی خوبی رو اشاره کردید نسبت به بیانیه شاهزاده. در ادامه بهش میپردازم، البته به زاویه دیگر به بیانیه شاهزاده خواهم پرداخت. قبل از اینکه سال بعدی ما ازتون بپرسم، لایک کنید، کامنت بذارید، در سوشال مدیا خودتون برنامه رو به اشتراک بگذارید. تک تک شما سرمایه گذاران مجله تصویری سینما رکس هستید. سینما رکس بدون حمایت شما قاعدتا نمیتونه تداوم داشته باشه. پایین سوپر چت و تانکس رو میتونید بزنید تا از مجله تصویری سینما رکس میتونید حمایت مالی بکنید. کسانی که میخوان از طریق پیپال کمک کنن داخل اینستاگرام و در توییتر میتونن دایرکت بدن تا مشخصات پیپال رو بهشون بدم. بارها قبل از برنامه همیشه از مهمان ها خواستم که آقا نگاه لنز بکنید، نگاه کامera کنید. باز وقتی که دارن مصاحبه میکنن نگاه مانیتور میکنن، نگاه تصویر زیبای خودشون میکنن، بعد چهرهشون یا چشمشون شکلی دیگر میفته، بعد میان بعد از برنامه قور به من میزنن. البته رضا تا حالا به من قور نزده و امیدوارم که تصویر من و رضا رو اشتباه نکنید، به خاطر اینکه دوتامون مون نداریم و عینک داریم، خیلی یعنی یه مقداری چهرهامون شبیه به هم دیگه است. من که این ور تصویر هستم محمد تنگستانی هستم، رضا که اون ور تصویر از حزب ایران نوین رضا عربه. رضا بیام سراغ مصاحبه، شیطنت نکنم و زبازی در نیارم. نگاه کن در مورد بحث همصدایی که گفتی، مثلا در مورد بحث به قتل رسیدن مهسا امینی که اشاره کردی، خب نگاه کن جامعه یه دفعه اومد بیرون و چون که جامعه ایران یک جامعه هیئتیه، فرهنگ ما ایرانی‌ها فرهنگی حماسی هیئتیه. در 4 دهه گذشته هم جمهوری اسلامی همه کاراش هیئتی بوده. سید علی خامنه‌ای رهبر دیکتاتور فعلی جمهوری اسلامی هر وقت میاد سخنرانی میکنه، یک سخنرانی در میان همیشه از واژه انقلابی صحبت میکنه، یا در طول سال میانگین 10 تا 11 بار خودش رو یک فرد انقلابی یا حکومت رو یک حکومت انقلابی تعریف میکنه. خب انقلاب و انقلابی بودن یک تعریف خاصی داره، یعنی چریکی بودن، یعنی که نامنظم رفتار کردن. جامعه ایران جامعه نامنظمی است، رفتارهاش رفتارهای چریکی است، مثل جامعه اروپا یا امریکا نیست که بگیم خب الان نمیدونم این اتفاق افتاده پلن بی اینجوری میشه و اینها. چقدر فکر میکنی که در روزهای آینده این اعتصابات گسترده تر بشه و پرستاران از شعارهای صنفی که درست کاملا بهش اشاره کردی، شعار صنفی میدن، از اون شعارهای صنفی یکم فراتر برن و از بخش دوم سالم الانی که پرستاران دارن اعتصاب میکنن، مردم ملت کنارشون نیستن، هموطنانشون کنارشون نیستن. من تصورم بر اینه که بعد صنف پرستاران وارد یک رفتار قهری میشن و بعد که مردم بیان بیرون پرستاران کنار اونا نمیان و به اونها نمیپیوندن. چرا؟ چون میگن که آقا زمانی که ما داشتیم فریاد میزدیم، داشتیم اعتراض میکردیم، کتک میخوردیم، نون شب نداشتیم، مردم کنار ما نبودند. ببین شاید چنین حسی باشه، اما معمولا در اون آستانه انقلابی این حسا همه کنار زده میشه. مثلا در تونس اگر به یاد داشته باشی، اون روزی که بوعزیزی خودش رو آتش زد، بوعزیزی اولین دستفروش و اولین فقیری نبود که در یک کشور عربی به طور کلی یا تونس به طور خاص خودش رو آتش زده بود. موارد متعددی از خودسوزی افرادی که درگیر مسائل معیشتی بودن رو در همون تونس یا کشورهای دیگه یا مثل مراکش و مصر ما داشتیم در اون حداقل دهه منتهی به بهار عربی. اما اون جرقه‌ای بود که یک لحظه آستانه انقلابی رو شکل داد. معمولا حتی اونهایی که رهبری یک انقلاب رو هم دارن نمیتونن پیش بینی بکنن که کی اون آستانه انقلابی رخ میده. قبل از من اسم مثلا انقلاب 1917 روسیه رو آوردم، لنین خیلی مدت کوتاه قبل از پیروزی انقلاب در یک مصاحبه گفته بود که ما هرگز انقلاب کبیر رو نخواهیم دید. یعنی تصور میکرد انقلاب رو نخواهد دید. دقیقاً چند ماه بعدش انقلاب شد. خمینی تو مهر 1357 تو نوفل شاتو که دانشجوی انقلابی میان پیشش، اونجا همون اول سخنرانیش میگه که من که دیگه دارم نفسای آخرمو میکشم، امیدوارم حالا بتونن هممون به اسلام خدمت کنیم. یعنی نگاه بکنیم مثلا مهر 57 تا بهمن 57 که خمینی میاد ایران، فاصله زیادی نیست. برای همین نمیشه پیش بینی کرد که مسیر به کدوم سمت میره. اما در اون آستانه انقلابی من بعید میدونم که چنین حسی در اون افرادی که درگیر انقلاب هستند وجود داشته باشه. حداقل اون بخشی از پرستاران که وارد انقلاب خواهند شد فعالانه چنین نگاهی نخواهند داشت، چون دغدغه‌های ملی فراگیر میشه. اینکه پرستاران به سمت شعارهای ملی برن، میگم اگر اوضاع همین طور باشه خب شاید ممکن نباشه. اما اون چیزی که الان باید اتفاق بیفته به نظر من، اگر از من بپرسی، حالا این هم برای پرستاران مصداق پیدا میکنه، هم برای کارگران، هم برای اصناف دیگه، هر صنفی که قصد داره اعتراض بکنه، یا حتی جوانان انقلابی داخل کشور که میدونم خیلی هاشون هم
مخاطب برنامه‌های شما هستن. اون چیزی است که شما نگاه بکنید به خطکشی که خود علی خامنه‌ای داره انجام میده. علی خامنه‌ای دیروز که صحبت کرد مرزبندی مشخصی کرد، نشون داد از چی وحشت داره. آن چیزی که خامنه‌ای رو به وحشت واداشته روز و شبش رو پهلوی است. یعنی آن چیزی که به نظر من مهمه که حالا در اون بیانیه حزب ایران نوین با به همراه 22 سازمان دیگه هم اومده بود، صدا زدن نام پهلوی است. به گمان من در شرایط فعلی در این شهریور ماهی که سالگرد کشته شدن مهسا است و سالگرد اخیرترین خیزش در انقلاب ملی ایرانیانه، کاری که باید کرد اینه که یادآوری کرد اون چیزی که خامنه‌ای ازش وحشت داره رو باید جلوی چشم خامنه‌ای آورد. یعنی به نظر من ما یک کارزار بزرگی نیاز داریم در این شهریور ماه، چون فعلا حداقل اون چیزی که به ظواهر ما میتونیم ببینیم، خیابان در دست ما نیست. توان اینی که حداقل در مقابل دستگاه سرکوب که توان اینکه خیابان رو پس بگیریم، در خیابان عرض اندام بکنیم، شاید هنوز مهیا نباشه، شاید چند روز دیگه مهیا بشه، من نمیدونم، اینها رو واقعا نمیشه پیش بینی کرد. اما اون کاری که ما میتونیم انجام بدیم اینه که در هر جایی که ممکنه پهلوی رو، آن چیزی که خامنه‌ای ازش وحشت داره رو شما تو خود سخنرانی خامنه‌ای بکشید بیرون و بهش نشون بدید. یعنی آن چیزی که به نظر من در شهریور میشه کرد، هر صنفی، هر کسی که میخواد علیه جمهوری اسلامی و علیه ظلمی که جمهوری اسلامی داره در حق خودش و در حق ایران میکنه، اینه که پهلوی رو صدا بزنیم. یعنی به نظر من بر در و دیوار شهر باید پهلوی رو نوشت. هر جایی که ممکنه باید پهلوی رو صدا زد و این رو یک از حیث نشانه‌ای شما این رو باید به سطحی برسونید که اون چیزی که اینا ازش وحشت دارن رو بیارید به سطح بالا. در سطح نشانه‌ای اگر دیگران هم ببینند که اون رهبر انقلاب، اون نماد انقلاب، اون کسی که جمهوری اسلامی و خامنه‌ای ازش وحشت داره در این سطح داره گسترده میشه، شما در شهریور ماه در سالگرد این خیزش سطح جامعه رو به سطح انقلابی میرسونید. در یک سال گذشته من گلوی خودمون پاره کردم که آقا باید همچین اتفاقی بیفته، یک اتفاق مهم باید بیفته، یک اتفاق بزرگ باید بیفته. لازمه اون اتفاق بزرگ کارهایی هستن که باید پیش زمینه اون اتفاق بزرگ باشن. به عنوان مثال باید کارگروه‌های تشکیل بشه برای هماهنگ کردن تظاهرات ها بیرون از ایران. یک پوستر واحد باید درست بشه، پوستری باید درست بشه که از لحاظ گرافیکی حداقل‌های استاندارد تصویری رو داشته باشه. همین چند روز پیش هم باز در چند تا از برنامه به این نکته اشاره کردم. واقعا امیدوارم که گروه‌های سیاسی، من که یک شهروند عادی ناآگاه نمیدونم گوشه‌گیر گوشه‌نشین هستم، اطلاعی از چیزی یا از جایی ندارم، امیدوارم گروه‌های سیاسی این کارها رو انجام داده باشن و در حال این کارها باشن. هرچند که بعید میدونم، با توجه به یه پارادوکسی داره بین صحبتام ایجاد میشه، با توجه به آگاهی که دارم، بعید میدونم که گروه‌های سیاسی، چون هر کس داره میگه من، و تا زمانی که این گروه‌های سیاسی بگن من، تا زمانی که این گروه‌های سیاسی هر کس بره واسه خودش یک بیانیه بده که آقا نمیدونم فلان و بیسار، اینا تا همه نیان در کنار یکدیگر زیر یک پرچم، یعنی این پرچم منظورم پرچم ملی نیست، یک پرچم حزبی قرار نگیرن، این اتفاقات نخواهد افتاد. سوال بعدیمو بپرسم یا ادامه داره صحبتت؟ نه، من در خدمتم، با سوال بعید نکاتمو میگم. اوکی، خب نگاه کن، بذار یه سوالی ازت بپرسم بعد بیام سراغ، نه بذار اونو بعدش میپرسم. در مورد بحث این که شعار پرستاران فعلا در حد شعارهای صنفی هست و به سمت شعارهای ملی و انقلابی نرفته و اینا، چقدر نقش رسانه ها رو در این که بتونن هدایت کنن پرستارا؟ چون به هر حال میدونیم که مسائل سیستم امنیتی شدیداً داره فشار میاره، بازداشت هایی بوده در روزهای گذشته از پرستاران معترض. چقدر نقش رسانه ها رو با اهمیت میدونی، با توجه به اینکه این روزها داریم میبینیم که الانی که رسانه ها باید کنار پرستاران باشن، در حد یه خبر یا یه گزارش روزانه دارن یا اینکه چند گزارش شهروند خبرنگاری دارن سرتای قضیه رو هم میارن، در حالی که ما دیدیم که در اتفاقات دیگر قبل از اینکه عربستان بخواد قراردادی رو با جمهوری اسلامی امضا بکنه و خط و مشی رسانه های فارسی زبان عربستان بخواد عوض بشه، این گونه نبود. سری میمدن نمیدونم برنامه ویژه میذاشتن، گزارش ویژه میرفتن، مستقیما ایران اینترنشنال رو دارم میگم. چقدر نقش رسانه ها رو پررنگ میدونی در هدایت اعتراض صنفی به اعتراض ملی؟
به نظر من خیلی مهمه، چون که تصویری در که کنار مهم بودنش بله مهم، این سوالی که من دارم میپرسم یک سوال عموما بارداری است. بله همه میگن مهمه، هیچ کس نمیاد بگه مهم نیست. چقدر فکر میکنی این کار مهم رو درست دارن انجام میدن؟ همین میخواستم برسم. ببین اون بحث اعتراض نمادین رو گفتم. ببین کشتن مهسا به صورت نمادین طوری انعکاس پیدا کرد که در ذهن همه ایرانیان بی‌عدالتی بود که ممکن بود برای من، برای خواهرم، برای فرزندم، برای دور و بریام پیش بیاد. و چنین نمادی که ایجاد شد اون دو تا ویژگی رو تونست کسب بکنه. یکی این که همه احساس کنن که در این غم شریکند، در این بیداد شریکند، همه بخشی از حالا ذی‌نفع انگاری، حالا نفع که نبردن اما خب ضرر بردن در اون ماجرا. و اینی که ناگهان افق پیروزی روشن شد. طبیعتاً اگر رسانه‌هایی که مخاطبان بزرگ دارن، مخاطبان میلیونی دارن، احتمالاً اگر طوری تصویرسازی بکنن که یک رویداد بتونه این دو ویژگی رو پیدا بکنه، یعنی همه احساس کنن که در این درد شریکند و از طرف دیگه هم افقی برای تغییر وجود داشته باشه، من احساس میکنم که ما جنبش بیشتری میبینیم در سطح جامعه. الان در حال حاضر از یه طرف خب شما خودت تو سوالت اشاره کردی که انعکاس اتفاق مهمی که در خیابان داره میفته، در جامعه ایران داره میفته، به مراتب از یه اتفاق جزئی در خارج از ایران بسیار کمتر پوشش داده میشه. از طرف دیگه بسیار الان مباحثی هم که می‌بینیم مطرح میکنن بعضی از این رسانه‌ها، مباحثیه که بیشتر شک انداختن در دل مردم در مورد اینکه آیا در ادامه مسیر ما به پیروزی منتهی میشیم یا نه. اینجاست که من میگم اون کسی که میخواد درگیر انقلاب باشه و فعال انقلاب باشه و واقعا برای تغییر میخواد که قدم برداره، باید بدونی که چه گام‌هایی رو باید یک به یک بداره تا برسه به اون جایی که ما به اون آستانه انقلابی که من اشاره کردم بهش برسیم. به گمان من اگر ما در شهریور بتونیم رهبری شاهزاده رو برای این رسانه‌ها، چون من وقتی میگم رهبری شاهزاده باید در داخل ایران تثبیت بشه با اون حجم صدا و تصویر و عکس و ویدیویی که از داخل ایران باید بیاد، به این دلیل نیست که به خودم یا به مردم داخل ایران اثبات بکنم که شاهزاده رهبر این جنبش بیداری ایرانیانه. نه، برای اینه که اتفاقاً به این رسانه‌ها، به این هایی که در خارج از ایران نشستن، به این حتی دولت مردان غربی، به تمام این هایی که گفتمان اصلی رو در خارج از ایران شکل میدن و پمپاژش هم میکنن با بازنمایی رسانه‌ای به داخل کشور، اینها مجاب بشن که شرایط انقلابی است. یعنی به نظر من اگر بگی اولویت در شهریور 1403 چه چیزی باید باشه و چه هست، من میگم بیش از اینی که الان تمرکز باید بکنیم روی اینی که تجمعاتی سازماندهی بکنیم در خارج از کشور که احتمالاً تعداد بسیار زیادی هم نخواهند اومد، که من امیدوارم خیلی این کارو بکنن. پارسال مثلا یاد باشه حزب ایران نوین فعالانه در اکثر شهرهای دنیا، پایتخت‌های دنیا مراسمی رو برگزار کرد، حالا با همراه با گروه‌های دیگه، بعضی جا فقط حزب بود، بعضی جا به همراه گروه‌های محلی. حالا امسال به اون شکل نیست، چون حداقل استنباط من تا الان این بوده که به دلیل اینکه اون جوامع ایرانی که هستن در اون پایتخت‌ها اونقدر دیگه فعالانه شرکت نمی‌کنن. برای همین میگم که در این شهریور ما در سالگرد انقلاب، اگر اون روحیه انقلابی به این شکل نمود داشته باشه، ما یک گام مهم رو برمی‌داریم در مسیر انقلاب. چون برگردم به اون مقدمه‌ای که اول گفتم، زمینه‌های یک خیزش انقلابی فراهمه. ما نیاز به یک جرقه اجتماعی داریم. آیا ما میتونیم خودمون باعث یک جرقه اجتماعی بشیم در ماه‌های آینده؟ به نظر من اگر اون گام‌های ابتدایی برداشته بشه به طور درست، تواناییش هست. اما اگر نشه، ما دوباره توسط یک تریگر اجتماعی، یک جرقه اجتماعی غافلگیر میشیم، همونطوری که کشته شدن غمبار مهسا 2 سال پیش چنین جرقه اجتماعی رو ایجاد کرد. زنده با چقدر خوب و خوشگل صحبت کردی. ازت خواهش میکنم وقتی صحبت میکنی نگاه لنزت بکن که نگاه خودت یا نگاه من نکن داخل تصویرت. ممنون جان.
من دوربین این ور گذاشتم، مانیتورم این ور اشتباه. نگاه مانیتور نکن، میدونم زیبایی، جذابی، نمیدونم خوش هیکل هستی، خوش قد و بالا هستی، یه 20 دقیقه نگاه خودت نکن، بذار مردم منو نگاه کن، بذار اصلا لنز رو نگاه کن، بذار مردم لذت ببرن از خنده های خوشگل و ملیح و خیلی خنده های ژکوند و زیبایی که میزنی، بذار مردم لذت ببرن. اگر که در مورد بخش رسانه‌ها که صحبت می‌کردی، اگر که نمیدونم یک پادشاهی خواه نما یا نمیدونم عوامل جمهوری اسلامی که میان در لباس حامیان شاهزاده رضا پهلوی یک کاری کرده بودن، نمیدونم حمله کرده بودن، توهینی کرده بودن، چیزی بود، الان اون رسانه‌ها هم برنامه ویژه رفته بودن، هم نمیدونم بولتن رفته بودن، هم خیلی کارهای دیگه کرده بودن، ولی خب اعتصاب پرستاران گویا به اندازه حمله کردن به شاهزاده رضا پهلوی براشون دغدغه نیست. منتظر این هستن که یه چیزی بشه سریع به شاهزاده رضا پهلوی حمله کنن. حالا اگه پرستاران بیان یک حمله به شاهزاده رضا پهلوی بکنن، تردید نداشته باش که این رسانه‌ها میان 3 روز خبر فوری میزنن و ساعت‌ها یا روزها میان برنامه زنده فوری میذارن که او پرستاران گفتن شاهزاده رضا پهلوی این گونه است. آقا حالا نمیدونم، آدم یه صحبتی یه چیزی بگم که ولش کن، نمیخوام حاشیه چیزی درست بکنم، یه نکته هم بگم که اصلا ارتباطی به مصاحبه نداره. داخل یکی از برنامه‌ام گفتم، باز هم تکرار میکنم، در روزهای گذشته چون یک سری نقدها بود که چرا از برخی از افراد دعوت نمی‌کنی. من هیچ مشکلی واسه دعوت کردن افراد ندارم. من چند خط قرمز در مجله تصویری سینما رکس دارم. اون چند خط قرمز هم تمامیت ارضی ایران، پرچم ملی کشورمون، رسم الخط زبان فارسی هست. با برخی از افراد در روزهای گذشته تماس گرفتم، مثلا با مجید محمدی تماس گرفتم، گفت من فقط با رسانه‌های جریان اصلی صحبت می‌کنم و گفتگو می‌کنم، تو دیگه نمیدونم فلان نیستی و فقط با جریان اصلی. من خیلی خوشحالم از اینکه رسانه جریان اصلی نیستم. خیلی خوشحالم از اینکه سینما رکس پولش رو از عربستان سعودی نمیگیره. خیلی خوشحالم از اینکه به ملتم پشت نکردم. خیلی خوشحالم از اینکه کنار مردمم ایستادم. گفتم این نکته رو بگم، بیام 2 تا سوال پایانیمو ازت بپرسم. از اول در مورد بیانیه شاهزاده رضا پهلوی بگم. بیانیه شاهزاده رضا پهلوی جدا از اون بخشی که بهش اشاره کردی، در بخش پایانی یک به نوعی مردم رو داره دعوت میکنه به اینکه کنار پرستاران باشن. یکم در حد 1-2 دقیقه در مورد این بخشش هم اگه صحبت بکنی. سوال آخریم که سوال خیلی جذابی واسه خودم، اون رو خواهم پرسید ازت. خیلی هم ممنونم از اینکه دیگه نگاه مانیتور نمی‌کنی، نگاه لنز می‌کنی. خواهش می‌کنم. من همیشه به راهنمایی شما گوش می‌کنم. اون بخش شاهزاده دقیقاً یک نگاه استراتژیک، اون بخش بیانیه شاهزاده یک نگاه استراتژیک درش نیفته است و اون نگاه استراتژیک به صحنه سیاست هم اینه. شما برای اینکه گام‌های مهمی به پیش بردارید، باید گروه‌های مختلف جامعه، اصناف مختلف جامعه فعال بشن. یعنی هر کسی باید اون نقش خودش رو در انقلاب ایفا بکنه. هر کسی به نظر من که مورد ظلمه، که الان به طور قطع میشه گفت تمام ایرانیان هستن، میتونن در همون چارچوبی که درش کار میکنن زندگی بکنن، اعتراض کنن و فشار به جمهوری اسلامی وارد بکنن. این اون چیزیه که به نظر من خیلی مهمه، چون من حقیقتش رو بخوای زیاد میشه با دوستان انقلابی در داخل کشور صحبت میکنم و خیلی وقتا دوستان دنبال طرح‌های بسیار بزرگ هستن، طرح‌های بسیار پیچیده. یعنی یک سناریوی بسیار پیچیده‌ای که فرد میگه مثلا من میخوام انجام بدم. بسیاری از مواقع برای پیروزی انقلاب شما فقط باید به دور و بر خودتون نگاه بکنید. امکاناتی که در اون چارچوبی که زندگی میکنید، کار میکنید، در اختیار شما قرار میده برای اینکه ضربه بزنید به جمهوری اسلامی. هر صنفی با یک اعتراض صنفی در همون چارچوبی که دچار سرکوب وحشتناک نشه، به نظر من میتونه فشار بسیار مضاعفی وارد بکنه به سیستم، بدنه سرکوبش و اون توان حالا اقتصادیش به این معنایی. از طرف دیگه همین دور و برتون رو میتونید نگاه بکنید و ببینید اون کسی که جمهوری اسلامی رو از وحشت به لرزش وامی داره چیست و کیست؟ پهلوی است. به نظر من اگر خیابان‌های ایران مملو از نام پهلوی بشه، ضربه بزرگی میزنه. ببین بسیار از این حرکت‌های اعتراضی انقلابی رو جمهوری اسلامی گاهی وقتا خودش انجام میده به عنوان تخلیه، حالا سوپاپ اطمینان یا تخلیه شده. گاهی وقتا طراحی‌هایی بکنن برای یک اعتراضی یا اعتصابی، یا حداقل آدم‌های خودشون رو فعال بکنن برای اینکه یه مقداری حداقل اون تب و تاب جامعه رو کاهش بدن. چه این کاری کردن، همین الان هم مطمئن باشید در لایه‌های پرستاران نفوذ میکنن برای اینکه حالا یک سری کارها رو انجام بدن. تنها کاری که اینا نمیتونن انجام بدن مصادره نام پهلوی است.
چون که پهلوی یعنی جمهوری اسلامی نیست، یعنی نابودی پهلوی، نابودی رژیم، یعنی که نابودی رژیم پیوند خورده با نام پهلوی. زنده باد. مرسی. سال آخری که ازت دارم شاید بی ارتباط با کل موضوع مصاحبه باشه، اما در راستای مسائل انقلاب و انقلابی است. در هر انقلابی احساس و رفتارهای احساساتی بخش خیلی مهمی در طول تاریخ بوده. چقدر فکر می‌کنی با توجه به اون رفتارهای احساسی و انقلابی که مردم در انقلاب 57 انجام دادند دوباره تکرار خواهد شد؟ فکر می‌کنی انقلاب ملی که داره رقم می‌خوره باز احساس و رفتارهای احساسی پاشنه آشیلش خواهد بود و رفتارهای احساسی بخش عمده‌ای از رفتارهای سیاسی رو شکل خواهد داد، یا اینکه نه، مردم به یک پختگی رسیدن و دنبال رفتارهای احساسی در یک اکت انقلابی برای فردای ایرانمون نیستند؟ ببین، من به طور قطعی نمیتونم جواب این سوال رو بدم که بگم اصلاً اکت احساسی وجود نخواهد داشت در انقلاب، چون ذات انقلاب طرحی نو در انداختنه و ذات انقلاب رسیدن به اون آستانه انقلابی است. آستانه انقلابی هم مملو از احساساته، مملو از احساسات درگیر. بالاخره یه سرکوب بسیار بزرگی یک مردمی شدند، ضربه دیدند، آسیب دیدند و اون فوران اون آزادی بالاخره نمود احساسی هم خواهد داشت. اینجاست که شما برای پیروزی و تضمین اینی که در اون آستانه انقلابی حقی از کسی تضعیف نمیشه، ما تمام تمهیدات لازم رو برای حکومت قانون و قانونمند کردن جامعه و اون اساس اون دولت در پروسه تأسیسش و در اون پروسه حالا کارگزاری موقتش رو تضمین میکنیم و این تضمین‌ها هست. به نظر من وجود یک رهبری است که تثبیت کرده، معتقد به حاکمیت قانون، معتقد به آزادی و حق شهروندی. اینم میگم شاهزاده رضا پهلوی. من تو برنامه شما دفعه پیش گفتم ما در آینده نگاه بکنیم میبینیم که چه فرصت تاریخی رو داشتیم در این روزگار که چنین رهبری رو داشتیم. چون شما مقایسه کنید الان رو با 57، الان رو مقایسه بکنید با سالهای قبل. داشتن چنین رهبری که در کلام و عمل تضمین داده به حکومت قانون، به دموکراسی، به حقوق بشر، اون چیزی است که حداقل خود من رو مطمئن میکنه برای اینکه در اون دوره انقلابی که ما ایران رو پس گرفتیم درگیر اون حرکت‌های احساسی که احتمالاً منظورته ایرانیان نخواهند شد، یا اگر گروهی، دسته‌ای، افرادی به تبع اون انقلاب و اون شور و هیجان پیروزی و آزادی کاری بخوام بکنن، یا مثلا فرض کن برن به سمت اینکه انتقام بگیرن در محلشون، حداقلش اینه که شما میدونید رهبری هست، سازوکاری هست که تعهد داره به حکومت قانون و عدالت انتقالی و این اون چیزیه که حداقل خیال منو تا حد زیادی راحت میکنه. همیشه لذت میبرم از مصاحبه و گفتگوهایی که با رضا عرب و با دیگر بچه‌ها انجام میدم. رضا خیلی بیان خیلی خوشگلی داره، اطلاعاتش در حوزه جامعه شناسی و سیاسی خیلی جذاب، خیلی وقتها خیلی نکاتی رو مطرح میکنه که واسه خودم جذابیت داره، یا از زاویه‌ای به موضوعات میپردازه که من خودم به اون موضوعات از اون زاویه نپرداخته بودم. در همین مصاحبه که گذاشتم اصلا 2 تا موضوع واسه خودم به وجود اومد که در هفته‌های آینده حتما در مورد اون موضوع برنامه‌سازی خواهم کرد. رضا، صحبت پایانی، تعارف معارف و اینا رو نمیخواد انجام بدی، به جز تعارف و اینا بعدش هم نگاه مانیتورت هم نکنی، چه صحبت پایانی 1 دقیقه چیزی داری یا نه؟ من یه نکته فقط میخواستم بگم در مورد یک بحثی که خیلی میبینم تو توییتر، این اختلافاتی که هست بین دوستان. بعضی از نوابغی که خیلی هم توی توییتر مینویسن مقایسه میکنن الان رو با 57 و میگن مثلا شاهزاده رضا پهلوی اون رهبر کاریزماتیک نیستن، خمینی رو به عنوان رهبر کاریزماتیک نام میبرن. من فقط دعوت میکنم مخاطبان برنامه شما رو برن اون پیام‌های خمینی، سخنرانی خمینی سال 57 رو بخونن. شما میبینید که هیچ جذابیت کاریزماتیکی که نداره، هیچ اصلا اگر اون سخنرانی شما برای هر کسی بکنید زننده است. مثلا تو همون سخنرانی مهرش که مهر 57 که در جمع دانشجویان خارج کشور صحبت میکنه، اونجا مثلا آخرش در مورد اختلاف بین دانشجوها که حالا هم چپ بودن یا اسلامگرا بودن، نکته میگه من یک کلمه‌ای هم از آقایان شنیدم که اختلافاتی هست، بعد اینجا بهشون میگه اختلافاتتون رو بذارید کنار و به اسلام خدمت کنید و اینها.
آخرش هم یک جمله میگه، شما این جمله رو ببینید، فقط میخوام ببینم که بعضی از اینایی که مقایسه میکنن و میگن خمینی یک رهبر کاریزماتیک بود، شما فرض کنید که بعد که میگه آقا اختلاف نداشته باشید، کدورت نداشته باشید با هم دیگه، چرا با هم همش درگیرید، برادری کنید با هم و چند تا چیز قرآنی میگه، بعدش هم میگه این هم عرض کنم که من مزاجم اقتضای این که هر روز بیایم اینجا با این وضعی که الان هست، من الان خسته شده بودم، آمدم اینجا دیدم چاره ندارم الا این که با شما آقایان صحبتی بکنم. شما فرض کنید که این حالا 2-3 ماه هم بود، هیچ پیامی نداده بوده، مهر چند تا دانشجو رفتن پیشش، این چنین حرفی میزنه به اینها. فقط میخواستم بگم که خیلی گول این مباحث رو نخورید که خمینی رهبر کاریزماتیک بود، ما الان رهبر کاریزماتیک نداریم. اتفاقا شما مقایسه بکنید، شاهزاده رضا پهلوی فرصت تاریخی ماست، بسیار رهبر کاریزماتیکی هم هستن و هر بار شما هر پیامشون رو نگاه میکنید، من خودم حداقل هر پیام ایشون رو نگاه میکنم، خطوط استراتژیکی که به نظرم باید نیروها اتخاذ بکنن در اون هفته و ماه‌های آینده رو من میبینم در اون بیانیه و این بسیار مهمه. ببخشید صحبت پایانیم خیلی طولانی شد. نه دمت گرم. تعریفی که برخی ها از کاریزماتیک بودن خمینی دارن، بدون تردید دیکتاتور بودن خمینی. بارها در مورد این موضوع صحبت کردم، بارها به این موضوع پرداختم که جهان دیگه جهان گذشته نیست. خیلی وقت‌ها میان شاهزاده رضا پهلوی رو با پدرشون محمد رضا شاه پهلوی یا پدر بزرگ محترمشون رضا شاه میخوان مقایسه کنن، میگن این اونگونه نیست. خب معلومه این اونگونه نیست، به خاطر اینکه یک، این شخصیتی مستقل دارد، 2 جهان دیگه اون جهان نیست، 3 تعریفی که برخی از کاریزماتیک بودن خمینی دارن دیکتاتور بودن، تروریست بودن و عشق به قتل و غارت و کشتار مردم بودن و نابود کردن ملت ایرانی که شاهزاده هیچ کدام از اینا رو نداره. بله اگر تعریفتون از کاریزماتیک اینه، نه، شاهزاده رضا پهلوی هیچ کدام از اینا رو نداره، چون تعریف کاریزماتیک در جهان واقعی، در جهان حقیقی، در جهان فکر و اندیشه چیز دیگری است با اون چیزی که شما در خمینی دنبالش بودید و دنبالش هستید در سید علی خامنه‌ای و مجتبی خامنه‌ای. لایو های مجله تصویری سینمارکس الان چند روزی است که شروع شده، هر شب، یعنی هر شب که نه، دوشنبه تا جمعه هولوش ساعت 10 به وقت آبادان لایو سینمارکس هست که رادیو آبادان به صورت لایو پخش میشه. آقا برنامه رو لایک کنید، کامنت بذارید، در سوشال مدیا خودتون به اشتراک بگذارید. اونایی که بیرون از ایران هستن این پایین سوپر چت و تانکس رو میتونن بزنن، از مجله تصویری سینمارکس میتونن حمایت مالی بکنن. کسانی که از طریق پیپال بخوان کمک بکنن، داخل اینستاگرام و توییتر میتونن دایرکت بدن تا مشخصات پیپال رو بهشون بدم. و اما در پایان، ملت شریف ایران، درد و بلاتون به جونم بخوره. ملت شریف ایران، خیلی خوشحالم از اینکه رسانه جریان اصلی نیستم و کنار شما هستم، که جریان اصلی و خط اصلی شما ملت ایران هستید. ملت شریف ایران، بی قضا بلا باشید، مرواتون به همه روزه. جنگ زده دل تک تک شما محمد تنگستانی، شاعر و روزنامه نویسی هستم که به زودی زود در شهر خودش آبادان و کشور خودش ایران برای شما برنامه خواهد ساخت و در ابتدای هر برنامه خواهد گفت اینجا آبادان است. علامتی که همتون میشنوید اعلام خطر یا وضعیت قرمز و معنی و مفهوم آن این است که حمله هوایی انجام خواهد شد. محل کار خود را ترک و به پناهگاه بروید.